پولشون رو دارن خرج میکنن که زمان بخرن، ولی اینجا حالا که پنجشنبه جمعه است بذار یه استراحت کنیم، حالا عید دیگه بذار، حالا مثلا عید فطر مهم نیست، حالا فلان عید بذار استراحت. چرا اصلا اجازه ندید بچهای زماناتون هدر بره، اجازه ندید پولتون بره برای چیزهایی که بعدش ته فروردین همه بشینیم قصه دار و ناراحت که خدای الان مثلا پولامون هم خرج کردیم، دلار هم داره اینجوری میشه و من اصلا هدفی ندارم و دوباره همون آدمم که میخوام اون سال رو ادامه بدم. خواهش میکنم مراقب این قضیه باشید. افراد برنده، این اسلاید بعدی بود من جلوتر توضیح دادم، پول و زمانشون رو درست خرج میکنن که راجبش توضیح دادم. ببینید شما یه بیزینسی دارید بچه‌ها، اشتباهی که خود من کردم، یه تجربه خیلی تلخی که داشتم و سعی کردم الان دیگه جلوشو بگیرم، این که بیزینس شما اون گاو نه مشیرده شما هسته. شما میاد از این شیر میگیری میبری میفروشی لباس میخری، شیر میگیری میبری میفروشی خونه میگیری، شیر میگیری میبری میفروشی ماشین میگیری، میری طلا میگیری، بعد به اون گاو شیرده نه علف بهش میدی، نه آب میدی، نه تغذیه میدی و ته کار چه اتفاقی میفته بچه؟ گاو شیرده ما که همون بیزینس ما هستش نابود میشه. خب خیلی این کار واقعا از روی نمیدونم، من خودم رو دارم میگم یه کار بچه شاید احمقانه ای باشه، اینکه اون گاو شیرده رو ما باید مراقبت کنیم. 3 سال 4 سال اصلا شما بگو که آقا من پول رو خارج نمی کنم از بیزینسم، من خرج تبلیغات میدم، من برای سایت خرج میکنم، من برای این بیزینسم خرج میکنم. خب دقیقا آقای شاهنگی، ما 14 روز همینه که انقدر عقب میفتیم تا میایم استارت بزنیم متوقف میشیم. پس من نباید اجازه بدم که جامعه برای من و برای رویاهای من تصمیم بگیره. خب شما باید کار خودتون رو انجام بدید. پس بچه ببینید اجازه ندید که این گاو نه مشیرده تو، آره اشتباه خیلی ما خانم خداوردی همین بود، تا یه ذره پوله که میاد حالا بریم مثلا اون کم بودم رو بگیرم، برم اون نیازم بگیرم، در صورتی که نه، ما باید خرج بیزینسه کنیم. 4 سال و به جای اینکه شما سال اول یه خونه بگیری، سال دوم یه ماشین بگیری، سال سوم اینو بگیری، 3 4 سال نگیری، سال چهارم یه دفعه میتونی چندین خونه بگیری، چندین، از هر کدوم بچه میتونی چندین تا داشته باشی. پس با سرمایه گذاری های این چنینی ما میتونیم اتفاقات این چنین رو هم رقم بزنیم. حالا ببین یه بودجه بندی مالی براتون میخوام توضیح بدم. بودجه بندی مالی چجوریه؟ ببین شما باید 10% اون پولی که حاصل از کار 10%شو بذاری برای درآمد، برای لذت، ببخشید. ولی ما مثلا 90% آخ جان پول رسید بریم که نابودش کنیم. مراقب پول نباشیم واقعا از بین میره، اونم با تورمی که الان داریم. خب بعد برای کسب و کار چقدر؟ شما تقریبا یه 30% اون چیزی رو که به دست آوردی بذار روی کسب و کارت. 20% بچه باید برای آموزش باشه، باید باشه، و 10%ش هم و نه ببخشید 40%ش هم که خرید کالای سرمایه، برو سرمایه گذاری کن، حالا تو هر جایی که میخوای باشه، ولی اون میزان کمتره برای لذتته. خب بچه خواهشاً بر طبق همین نمودار و مقیاس برنامه ریزی کنید برای زندگیتون. حالا خیلی ها اصلا میان آموزشن رو کلا حذف میکنن. مگه میشه که من بدون اطلاعات، بدون آگاهی، بدون رشد بخوام کسب و کارم رو رشد بدم و بخوام بزرگش بکنم؟ نه واقعا اینطور نیست. ببینید یه عزیزی میگفتش که من یه پولی دارم میخوام سرمایه گذاری کنم. خب مثلا پیشنهادی که بهشون شد این بود که اگر زیر 1 میلیارده مثلا برو توی مناطق حاشیه‌ای، مثلا زمین‌های حالا قیمت مناسب تر بگیر، مثلا حالا نمیدونم اگه مهارت داری تو ارز دیجیتال برو اونجا، برو تو طلا سرمایه گذاری کن. اگر بالای 1 میلیارده برو تو اطراف تهران، تو قسمت‌های جنوب تهران برو مثلا خونه‌های کوچولو کوچولو بگیر. بعد این بنده خدا برگشت و گفتش که نه مثلا من هولوحش 50 60 میلیون سرمایه‌مه. اصلا ببینید بچه‌ها با این رقم‌های این چنینی اصلا سرمایه گذاری‌های این شکلی کوچولو، یعنی با عددهای کوچیک، اصلا سرمایه گذاری کردن کار اشتباهیه، چون ته سال مگه چقدر میخواد تفاوت کنه؟ 10 20 تومن میخواد بیاد روی اون. پس رقم‌های کوچیک رو نذارید، بذارید فقط برای سرمایه گذاری کردن روی خودتون. ببینید درسته اولش که پول میدی آموزش دیدن یه باخت کوچیکه،
تبلیغات دادن یه باخت کوچیکه، یه ذره درد داره و هممونم این دردو کشیدیم. آقا پول تو جیبمونه، دوست داریم بریم این کار کنیم این کار کنیم، مجبوریم بریم تبلیغات بدیم، مجبوریم مثلا خرج پیجمون کنیم. خب اینا شاید الان یه باخت کوچیکه بچه‌ها، ولی اینها داره جمع میشه توی سبد شما، داره جمع میشه و یک جایی به کارتون میاد که بعد اون پول بزرگه که میاد متوجه میشه آها این همون بذری بود که من 2-3 سال پیش کاشتم. خب و از تورم دیگه میزنی جلو و اینقدر آدم دیگه نق و ناله تورم رو نمی کنی. پس اگه سرمایت کمه، اول روی خودت سرمایه گذاری بکن و بعد روی کارت. مثلا با خودت عهد ببند، بگو بابا به 1 میلیارد نرسید من پول از بیزینسم خارج نمی کنم. با خودت عهد ببند، واقعا این کارو کنیم. ببینید بچه‌ها، این یه قضیه که ما تعارف نداریم. ما تو کشوری داریم زندگی میکنیم که همه چی رو بعد آموزش ببینیم. از روابط عاطفی بگیرید، از روابط از کار روی مسائل مالی بگیر، روی بیزینس بگیر، باید آموزش ببینیم. بنابراین تو حسابداری شخصیت نگاه کن، بودجه آموزش تو حسابداری ذهنی تو چقدره؟ اصلا جایی داره؟ اصلا برای ببینیم بچه‌ها، من تو وبینار فکر کنم جلسه پیش هم بود این رو گفتم من چند 10 میلیون تو همین اسفند ماه دوره ثبت نام کردم، 2-3 تا دوره ثبت نام کردم که یه سری شروع شده و بقیه گذاشتم تو ایام عید رسیدگی کنم به این قضیه. چرا؟ چون اگر من رشد کنم شاگردای منم رشد میکنه، اگر من رشد کنم بیزینس من رشد میکنه، اگر من رشد کنم میتونم دوره‌های تاپی ارائه بدم. خب ما در تمام نیاز آموزش داریم، تو تمام زمینا و آموزش هم یک باخت کوچیکه. اصل شهامت بچه‌ها آدمی پشت دیوار ترسه. موفقیت مال آدم‌هایی که جیگر دارن، اینو بنویسید. موفقیت مال آدم‌هایی که جیگر دارن. اگر میخوای رشد کنی، اگر میخوای بیزینست رشد کنی، اگر میخوای سال دیگه این موقع به خیلی جاها برسی. بچه‌ها من مراجعین زیادی دارم، خیلی ایده تو ذهنشونه ولی میگم ما ترس داریم چجوری شروع کنیم، ما ترس داریم چه اتفاقی میخواد بیفته. خب خیلی جاها هوشمندانه ترستو بذار کنار و طلای شهامت رو با پشیز سواد مبادله نکنیم. این یعنی چی؟ ببینید بنیانگذار آموزش عشایر تو ایران اومد گفت وقتی که اون یاد گرفتن و سواد آموزی و اینها رو آوردن بین عشایر، گفت حواستون باشه بچه‌های عشایر بچه‌های شجاعی هستن، بچه‌های با شهامتی هستن. شهامت اینها رو با دیتاها و با اطلاعاتی که میدید ازشون نگیرید. خب و ببینید بچه‌ها این خیلی مهمه، اینقدر دیتا جمع نکنید رو هم دیگه، اینقدر عقب نندازید اینو باید بخونم، این کارو بکنم، این کارو کنم. اقدام کنید. مثلا من خودم دوره که شروع می‌کردم، اولین دوره ها مثلا 1 ماه کاملا دیتا میدادم به بچه‌ها، اما ماه دوم کوچ کردن رو شروع کردیم. الان از جلسه دوم میگم باید برید، میندازمشون تو دل کار و میگن ترس رو بذارید کنار و برید، به خاطر اینکه بچه‌ها یه ترس خیلی عجیب غریبی داشتن از اینکه میخواستن با آدم‌های دیگه رو در روشن و بخوان آدم‌ها رو کش کنن. آره دیگه این اتفاق میفته ناخودآگاه اگر ترس بمونه تو وجودمون. مهمترین دلیل نتیجه گرفتن آدم‌ها چیه؟ آقای بهمن بیگی؟ نه آقای بهمن بیگی نمیدونم، آقای شاهنگی نمیدونم، به یادم نمیاد ایشون کیه. بیگی نه نمیدونم، خاطرم نیست و اگرم بود که نمیگفتم قطعا اسمشون رو، ولی بیگی نه. آها پدر عشایر، آره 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 من خستم بچه، حرفاتون رو کلا یه طرف دیگه میشنوم. آره آره بله درسته، پدر آموزش عشایر. چجوری اقدامگرا بشید؟ آقای خانی بودید از اول جلسه؟ ببینید به نظر من مهمترین فاکتور آقای خانی، چیزی که تجربه خود من به من میگه، اصل سرعت باعث میشه عملگرا باشید. یعنی هر چیزی که ایده‌ای که میاد تو ذهنتون 1 2 3 زخمیش کنید، فکر زیاد نکنید. همین الان اتفاقا میخواستم همینو بگم. ببینید خیلی که ما فکر میکنیم، خیلی که تجزیه تحلیل میکنیم، فکر کردن زیاد یعنی مشورت با ترساتون. خیلی که فکر میکنید میترسید و اقدامگراییتون رو میندازید عقب، میگی نه حالا وایسا. بعد این ذهن
واقعا چون ذهن ما برای بقا ساخته شده، ذهن ما همش میخواد تو محیط امن ما رو نگه داره، اجازه فعالیت رو از ما میگیره. نه حالا بهانه میاره، بهانه های ریزی که متوجه نمیشید خودتون. خب پس این تجربه که من خودم تو کلاس های چند میلیونی به دست آوردم و به شدت ملکه، ببینید مثلا به ذهنم میرسه وبینار، میگم وبینار. امروز هم استوری کردم توی اینستام، گفتم تو 1 ماه رکورد زدم و 7مین وبینارم رو دارم برگزار میکنم. ایده میاد به ذهنم، اجرایش میکنم. لایو بذار، لایو بذارم، این کارو کن، این کارو. ببینید انقدر باید سریع، اصل سرعت، دنیا رو سرعته، پول در آوردن رو سرعته. و اگر اصل سرعت بیاد تو زندگیتون، و اولش هم گفتم یه خورده ما آدما کندیم، و این سرعت رو بیارید چاشنی زندگیتون بکنید، یعنی فوق العاده است. و حالا داشتن کوچ هم که گفتم خیلی کمکتون میکنه. کوچ چون هل دهنده است، شتاب دهنده است، اجازه نمیده شما تو مسیر گیر کنید، اون هم خیلی میتونه کمکتون کنه. حالا امیدوارم که جوابتون رو گرفته باشید. مهمترین دلیل نتیجه گرفتن آدم ها، چه نتیجه نگرفتن، میگه فقط فکر میکنید. دست مرده، چشم نامرده. خب یعنی چی؟ یعنی دست داره انجام میده، بعد این چشمه میترسه. دست داره انجام میده ولی چشمه میترسه. خب میترسی، از همه چی میترسی. پس بچه ها خواهش میکنم، آقای خانی عزیز و بقیه دوستان، که اگر میخواد یه مطلبی رو واقعا با خودتون بردارید و ببرید بیرون از این کلاس و اجرایش کنید، فارغ از اینکه اصلا ما با هم باشیم یا نباشیم، اینه که فقط به ترس هاتون غلبه کنید. اصل سرعت رو تو زندگیتون ببینید. همین الان یه ایده دارید، کاش که بچه برای من کامنت بذارید ایده هایی که اومده تو ذهنتون. اولین اقدام، آقا یک تماس تلفنی داشته باش نسبت به اون. برو سریع یه سرچ گوگل کن، برو سریع از هوش مصنوعی کمک بگیر، یه دیتا بگیر راجع به اون، برو 4 تا تحقیق کن. خب چکش بزن، یعنی همون لحظه یه ضربه بهش بزن و اجازه نده بمونه تو وجودت که بخواد تبدیل به ترس بشه. خب ببینید بچه ها، اصل تکرار پذیری یا خطای تعمیم با اعداد کوچیک. وقتی تلاش میکنید و 2 بار شکست میخورید، جمع‌بندی نکنید که من آدم این کار نیستم. خیلی از ما شاید این اتفاق رو تجربه کردیم، میایم 1 بار 2 بار 3 بار یک کاری رو انجام میدیم، خب نشده. اون رضایتی که مثلا آقا من سمینار میخوام بذارم، سالن سمینارم پر نشده، دارم یه کلاس میذارم، ثبت نامیام به حد کافی نرسیده، میرم تبلیغات میکنم، تو اون تبلیغات خوبی نیست، گاهی ممکنه نتیجه مطلوب نده، و بعد به خودم نسبت میدم، میگم من آدم این کار نیستم. بچه ها ببینید اون عدده، اون اتفاقی که داره میفته، ببینید خطای تعمیم با اعداد کوچیک، اون رو به خودت تعمیم نده. خواهشی که دارم ازتون اینکه ببینید دنیا رو اصل تکرار پذیریه، دوباره تکرار میکنم. روش های علمی رو تکرار پذیره. ببین یه واکسنی رو میخوان کشفش کنن، یه داروی رو میخوان پزشکا کشفش کنن، انقدر اینو تکرارش میکنن تا بالاخره به یه نتیجه برسه. خب پس شما چجوریه با 2 بار 3 بار، اونایی که این اتفاق براشون افتاده دستاشون رو بیارن بالا، یعنی تایید کنن حرف من رو، که چند بار توی موضوعی شکست خوردم و بعد به خودتون نسبت دادین که من آدم این کار نیستم، من نمیتونم از پس این کار بر بیام. اگر بچه این اتفاق براتون افتاده لطفاً بگید این رو. مرسی. حالا بیاید تو بیزینس تجربهش میکنید خانم عباسی، آقای شاهنگی، متشکرم. بچه های دیگه، بچه ها کامنت بذارید و لطفا مشارکت کنید. گفتم بهتون درگیری یعنی یادگیری. کامنت ها به اندازه تعدادتون نیست. اصل کمیت. یه چیز دیگه دارم میگم بهتون. خب آره خودم اطرافیان، آره دیگه ببینید حالا هر آن چیزی که خانم خداوردی ما رو داره میکشه عقب، خب از اون فراینده داره ما رو میکشه عقب. بچه ببینید یکی مثلا به شما میگه هر کاری که اینجوری میخوام بهتون بگم مردم انجام میدن شما خلافش رو انجام بدید. تا الان مردم میگفتن کیفیت کمیت میاره، خب ولی من میخوام به شما بگم نه، فقط تون تون تولید کن. اومدی تو اینستا تون تون محتوا بذار.
اومدی توی مثلا یه بیزینسی داری راه میندازی، مثلا میخوای سخنران خوبی بشی، یه عزیزی به من گفت من چجوری سخنران بشم، کلاسای فن بیان، گفتم نه، فقط برو و شروع کن کار رو استیج یاد میگیری، 1000 تا کتابم بخونی، باز اون چیزی که توی اون محیط داره اتفاق میفته خیلی فرق میکنه با یه دوره آموزشی، با یه کتابی که میخوای ببینی. اگر میخوای کوچ خوبی باشی، تون فقط آدم ها رو کوچ کن. کمیت کیفیت تولید میکنه. قرآن همینو گفته. در ببینید یه دلیل قرآنش اگه بخوام براتون بیارم، میگه در مورد مردم لا یتفکروا لا یشکروا لا یعلموا، عمل نمیکنن، تفکر نمیکنن. پس من چرا باید دنبال راه آدم ها باشم که میگه اول بذار کیفیت، یه کار با کیفیت بده بیرون بعد شروع کن؟ نه بچه ها، فقط شروع کنید. خب کیفیت رو یعنی کمیتتون رو فدا نکنید برای کیفیت. خب اصل نیچ تو رو ریچ میکنه. برو نیچ تو پیدا کن، ببین کدوم گوشه بازار رو میتونی بگیری. نیچ یعنی گوشه بازار رو برای خودت کردن. خب یه گوشه بازار رو بگی. مثلا میخوای کوچ بشی، بگو کوچ تخصصی بانوان، نمیدونم کوچ مدیران، کوچ مدرسان. مثلا قیمه دات کام رو میبینید فقط نیچ کرده خودش رو با قیمه های خوبی که داره میده. یا مثلا رستوران غذای چینی، رستوران غذای ایتالیایی، اینا چیکار کردن؟ نیچ خودشون رو پیدا کردن بچه ها. بزرگترین نیچ چجوری به دست میاد؟ حالا میگه من چجوری نیچم به دست بیارم؟ عمیق کار کن، عمیق کار کن، لیزری کار کن و بیشتر کار کن. اینها باعث میشه که تو نیچت رو به دست بیاری. ببینید آدم ها، مردم یعنی خیلی تنبل شدن بچه ها. وقتی که شما بیشتر کار میکنی، وقتی شما عمیق‌تر کار میکنی، وقتی میری تو اون حوزه غرق میشی بچه ها، خیلی دستاوردهای متفاوت‌تری رو شما داری. ببینید طرف مثلا پشتیبان یه مجموعه است، یا مثلا این اپراتورها، شما تماس میگیری این آدم جون نداره جواب تو بده، سر بالا جواب میده. یا زنگ زدی یه محصولی رو بخری، اینقدر سرد باهات برخورد میکنه اصلا تو میمونی که چجوری با این آدم حرف بزنی. پس خدمات خوب مردم نمیدن توی کسب و کارها. خب تو بدیهیات کسب و کارشون موندن، بدیهیات رو هم رعایت نمیکنن. پس شما بیا نیچ خودتو پیدا کن، با اون عمیق کار کردنه، با بیشتر کار کردنه، اون موقع تفاوت رو خودت خواهی دید. ببینید دوستان، اینو شات بگیرید، نگه دارید توی گوشیاتون. این دوتا کتاب رو حتما بخونید. یکی آن یک چیز هستش و یکی اصلگرایی. این که ببین برو مراقب تمرکزت باش. خب اون یک چیز رو برو پیدا بکن و ببین به یک مسئله بچسبید. من همیشه میگم یه خرگوش دنبال دوتا خرگوش با هم رفتن، همزمان رفتن اشتباه هستش. خب یه چیز مثلا بگو آقا من سال 1404 که داره میاد فقط میخوام رو مالیم کار کنم، 1404 فقط میخوام روی کسب و کارم کار کنم، فقط میخوام مثلا برم برای کنکور قبول شم، مثلا میخوام نمیدونم حالا هر چی که تو ذهنتونه. خب یک کار، طرف میبینی کلاس زبان میره، باشگاه میره، اینو میره، گیتار میره، اونو میره دانشگاه میره، 10 تا کار داره همزمان انجام میده و همشون هم یه جوری مثلا تیکه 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 بدون کیفیت و ته شما رو به جایی نمیرسونه. ببین ما میخوایم از هر چیزی یه ذره باشیم، یه ذره از این باشیم، یه ذره از اون باشیم. بچه واقعا این قانون رو بذارید کنار و یک چیز رو در نظر بگیرید و 1 سال برید دنبال اون نتیجه که گرفتید، دوباره برید دنبال مورد بعدیتون. مهمترین قانون دنیا اینه که تمرکز کن روی زندگیت، تمرکز کن رو کارت، از زامبی ها دوری کن. زامبی ها کیان؟ ببینید ما 80 میلیون زامبی داریم. کسایی هستن که اطراف شما، الان یکی از دوستانمون دیدید کامنت گذاشتن، گفتم من مشکلی ندارم، اطرافیانم اون حس نشدن، نتونستن رو دارن به من القا میکنن. بچه تا میتونید یه حریمی بکشید، به خصوص زمانهایی که ایده دارید، زمانهایی که میخواید یه کاری رو انجام بدید که مفید واقع بشید توی جامعه.
یه مدت هستن مثلا 2 سال دوری کن، هیچ اتفاقی نمیفته. 2 سال نباش، ببین چه اتفاقی برای خودت، برای کسب و کارت. بچه ببینین که اتفاقات نابی رو اونجا تجربه خواهید کرد. هر جایی جمع رفت تو نرو. خب بگو نه. اصلا مگه میشه یک جماعتی یک راه درستی رو پس چرا درصد ثروتمندامون اینقدر کمتر از اون جمعیت عمومی مونه؟ پس اون جایی که عموما دارن میرن اونجا جای رشد نیست. و اگر یک انسان پیش زامبی بره به بدترین شکل ممکن هم خورده میشه. تکنیک مصاحبه 5 سال بعد: خاطره سازی کن با انجام کارهای غیرعادی. ببین مثلا استاد شعبان علی ایشون خیلی این تکنیک رو قشنگ توضیح دادن. میگه یه کار جالب مجله خور انجام بده که اگر مثلا الان سال 1404، سال 1409 5 سال دیگه اومدن مصاحبه کردن ازت، ببین یه چیز واو داشته باشی که بگی من برای کارم این کار رو انجام دادم، من یه همچین رکوردی زدم. مثلا برای انداختن یه عکس من 800 تا شات گرفتم. برای نوشتن کتابم 3 روز نان استاپ من نشستم، مثلا با کمترین حجم خوابیدن من این رو نوشتم. مثلا برای فروش یک محصول من 800 بار مثلا به جاهای مختلف مراجعه کردم. ببین یه چیز همینقدر واو، نمیدونم الان داری توی ذهنتون یه همچین چیزی یا نه، ولی واقعا بچه‌ها این تکنیک مصاحبه 5 سال بعد رو تو ذهنتون بیارید و ببینید که دوست دارید 5 سال بعد چه چیزی رو بشنوید. حالا اینم بهتون میگم فرمول درآمد خالص، اصل نظریه کوه. حالا یکی دو تاشو رد میکنیم، بخش رو دوباره برمیگردم بهتون میگم. من قدیم من جدید. ببینید دوستان، مثلا شما میاد میگید که خب من خیلی کلاس میرم، من خیلی دوره میرم، من نمیدونم سمینار زیاد رفتم، چرا هیچ اتفاقی بر من نمیفته؟ خب ببینید شما به خاطر اینکه این مطلب رو فراموش کردید. شما اگه 30 سالتونه، 35 سالتونه، 40 سالتونه، این همه اینها من قدیمت بوده، با اون باورهای محدود کننده اومدی و رشد کردی. الان مثلا شما چه میدونم 200 ساعته که من جدید ساخته شده، 300 ساعته، 20 ساعته، 10 ساعته که اون من جدید ساخته شده. پس انقدر سختگیری نکن راجع به خودت. خب هافمن بنیانگذار لینکدین گفته اگه محصول اوله، بله بله آقای هادی ارسال میکنیم توی کانال تلگراممون که حالا خانم نوین اونجا قرار میدن، اونجا میذارم، میتونید که بردارید. بنیانگذار لینکدین گفته اگر محصولت اولش تو شرمندگی نداشت یعنی دیر به دنیا ارزش کردی، یعنی دیر اومده تو این جهان. پس بنابراین سعی کنید که دوستان محصولی رو که ارائه میدید، به ایده به ذهنتون میاد، کمالگرایی رو بذارید کنار، کار رو انجام بدید یواش یواش تا یه مراحل خودش پخته میشه، خودش انجام میشه، خودش کامل میشه. خب دوستان ببینید میرسیم به دوره‌ای که حالا از اول کلاس راجبش صحبت کرده بودم، دوره کوچ پولساز خود من. میخوام شرایطش رو بهتون بگم. آنلاین هستش این دوره، به مدت 12 هفته، 3 ماه هستش بچه‌ها. من هم تئوری باهاتون کار میکنم، هم عملی باهاتون کار میکنم، یعنی دونه دونه رو میارم بالا، تحت نظارت خودم باید کوچ بکنید و این رو کامل یاد بگیرید.